سلام علیکم دوستا. صبح شما بخیر. خدا کنه که تمام شما جور و تیار باشین. ما امروز هم دادم که صبحگاه اما قسط پنجمی سفر هرات خو ولدشم نقل کنم. خبر خوش برایشم ندارم متاسفانه. قومی که بی سر بود خواهند، قومی که بی کس بود، قومی که بی سر نوشت بود، قومی که دغمی خورده و شرم از رویشون چیزی دیگه بود نه. و قوم میترمشه امروز آذرگنجی باز سبزی والا رو کشته، دو نفرش کشته، دویش زخمیه. در کجای ما قوم در کجای تمام خواه دوستا مرا زنگ میزنه مگه فلانی خواه فلانی خواه فلانی خواه. چی بگی قوما اینا لینا علت شهر چی که است خوب تمام مفهمه کی تندرویار است کدام طرف شروع میشه. بس کی بلیزی عمل منه تمام خبر داری از این پیش هم شده یک ساله تمام خبر داری. بار بار در موجودگی تمام رهبرای حضرت مدبل دانی جنرال عبیدالله خټک گفتم تمام خبر آقای زایدی خبره نمایش نمیگرم دیگه. سید داوود هم هسته بچه آقای رفیه تمام شی خبره تمام شی. ما بلی دان چی گفتم که شما میزنین ماره نه اینا دیگه بلیزی من کل خو ما جنگ نکنی وقت ازی نیه که موالی بیشیم ما بگی از خاطر استو شد از خاطر استو شد نه. ما در انتخابات هم شما رو گفتم که امروز هیچ کس نمبره شاو باز من کل خو جنگ منی ویش مگه ما از خاطر استو بایدم ویش مگه ما از خاطر استو بایدم. خو ما از برای خدا همی عالم بیدار نمشین. یک مشکل است نه یک مشکل است مگه ما آدم ها که خواه رفته او آدم آخر بیدار نه. یک چم قومک نه یک تختلای میدیا یک جخشور نه یک سلفا نه یک واویلا نه آخر بیدار میشه. یک نشد آخر بلی روی شاو چپا نه. لیکن امو کسا که خود خو خواه اندخته اونوار چیز کار کنی متاسفانه اکثر حضرت خود خورست خود چی خود خواه اندخته نمیشه بیدار و قوم ما و خدا نامیدم نمیشه بیدار نمیشه حضرت بیدار نمیشه. همین نسل نو را خواهشنم که شما بیدار بشین و ولتا شما بیدار بشین. از ما رو خوش کردین دیگه این مردار کمر کمر همی دیروز که دایرات زد نفهمیدین که باز شروع شده. یعنی دیروز دایرات زد امروز 1000 گنجی زده در چینچی جمعه رفته دیگه. خب حال خانواریش هم خبر ده بازم ما تفصیل چی نمگم. 2 نفر را شهید کرده 2 نفر زخمیه. از برای خدا او قوما از برای خدا باید نمی از خاطر مردم من کل خو جنگ نکنین باید اینی چیزا رایشی بگیرین نه باید دیگه اون خدا شما خبرین دیگه باید نمگم زیاد مگم باز ما آدم ها که یکیش تربیت نکرده فرصت نداشته که تربیت کنه باز اونا دا دوکری شروع نه باز این موضوع میترمم نه. خب ما تمام شما رو خدا نگاه کنه ما خیال پیش دم فقط می قسمتنم خواهش میتنم که همین قوم را جمع کن همین مردم را سلامت بشین.